اشالی سلام. سلام نداشت جونه. آقا این صدای این کیلس 160 چجوری قطع میشه؟ صدا که 160 این الان صدا میده دیگه. خب این ریموتش. جفت اینا رو خاموش میکنی اول. این خاموش. اینم خاموش. یه بار پایینی رو میزنی، یه دنم بالایی. یا روشن میکنی. این بی صداش. یه بین اینجا رو. این بی صداش. حالا دوباره واسه صدا دار کردنش دوباره خاموش میکنی. اینم خاموش میکنی. دوباره یه دنم پایینی رو میزنی، یه دنم بالایی. حالا دوباره روشن میکنی. این هم صدا. امریکا موتورسیکلت علی سفارت